درود بسیار به شما عزیزان همراهان هر کجای ایران و جهان که هستید. تظاهرات اعتراضات علیه حکومت فقیه در ایران در شهرهای مختلف همچنان ادامه داره و این حرف عبث جمهوری اسلامی و حامیانش که تموم شده ماجرا صحت نداره، اساس نداره. واقعیت چیز دیگری است. واقعیت همون نیست که در شهرهای مختلف ایران دیده میشه. فریادهایی است که مردم ایران زیر آسمان ایران طنین انداز کردند. کشته، بسیار کشته گفته میشه بعضی گزارش ها، اما گزارش ها همچنان دقیق نمیتونه باشه. باید منتظر بود تا منابع دیگری یا منابع دقیقی این کشته ها رو تایید کنه یا از داخل ایران با باز شدن شبکه های اینترنتی یا شبکه اینترنت به طور کلی آمار دقیقی به دست بیاد. همه حدس و گمانه، همه گزارش های به اصطلاح بر اساس برآوردهای پراکنده‌ای هستش که مطرح میشه. به هر حال کشتار را حل مسئله حکومت نبوده. مسئله‌ای که حکومت داره اینه که یک ملتی در برابرش قد برافراشته، اکثریت ملتی، و هیچ حکومتی با هر حامی که داشته از چنین موضوعی جون سالم به در نبرده، سرنگون شده. از شوروی گرفته که یکی از دو ابرقدرت جهانی بوده تا بشار الاسد در همین اواخر. اما همه اینها هم ضمناً با همراهی هایی در عرصه بین المللی به اصطلاح بوده، برخوردار بوده. جنبش مردم، قیام مردم، انقلاب مردم در هر جایی که بوده نقش مهمی داشته، ولی نقش اصلی رو این همراهی ها نداشته. نقش اصلی رو همیشه مردم بازی کردن و همیشه این مردم بودن که حتی ناچار کردن سیاست های دیگران رو، حامیان حکومت ها رو، که ول کنن اون حکومت رو و بیان پشت سر مردم بیستن، چون میبینن آینده از آن مردمه. در چون این فضایی هستش که در مورد ایران این پرسش میچرخه که آیا ترامپ حمله میکنه؟ اگر ترامپ حمله نکنه چی؟ و پرسش های از این قبیل. آیا ساخت پاخت کردن؟ آیا چه کردن چه نکردن؟ وساطت این کشورهای مانند قطر و اینا آیا اثرگذار بوده؟ آیا اسرائیل ساکت خواهد نشست؟ و همه این پرسش ها هست. من به این موضوع از این زاویه میپردازم که قیام انقلاب ایران نه به درخواست ترامپ آغاز شد، نه به درخواست بنیامین نتانیاهو آغاز شد، بله ابراز همراهی هایی کردن. انقلاب ملی مردم ایران با اراده ملی و در اثر فشارهای روزمره زندگی آغاز شد. در این دوره سرآغازش بازار ایران بود، بازار تهران بود که بازوی اقتصادی آخوندهای حاکم بوده در طول تاریخ و از اونجا آغاز شد. این نبوده که با فرمان ترامپ یا فرمان بنیامین نتانیاهو یا هر کس دیگری آغاز شده باشه. یا مثلا در طول تاریخ هم چنین بوده. مثلا فرض کنید قیام یعقوب لیث صفاری که با همراهی ترامپ اون زمان که نبوده که، یا به انگیزه یا به اصطلاح چه میگم برانگیختن ترامپ اون زمان یا نتانیاهو اون زمان، ابدا. و کسان دیگه در طول تاریخ نه تنها ایران، جای دیگر ایران. اما اون چی که هست، همراهی، قطعا همراهی آمریکا به عنوان ابرقدرت اقتصادی نظامی و متحد بلافاصله اون در منطقه اسرائیل با مردم ایران، این همراهی بسیار نقش آفرینه. این نقش رو نمیشه منکر شد. این نقش وجود داره، میتونه در معادله روند امور اثرگذار باشه، ولی در نهایت تعیین کننده مردم خواهند بود. یعنی چنانچه این همراهی متوقف بشه. این نیستش که تمام ماجرا تمام شده. اینو بارها من اشاره کردم که دیگه بله مردم قانع شدن که این حکومت رو بپذیرن و به هر حال اجازه بدن که ادامه پیدا کنه برای همیشه. چون این نیست. چرا چون این نیست؟ اشاره میکنم، یعنی خیلی روشنه.
یادمون هست سالیان پیش در آنچه که جنبش های مختلف بود، جنبش سبز به طور مثال، مردم صراحتا گفتن اوباما یا باما یا با اونا. و ما در اون زمان دیدیم که اوباما صراحتا رفت و طرف اونا رو گرفت. حالا گفته شد همون موقع نامه های رد و بدل شد، بعدها کمک های مالی. آیا جانبداری اوباما و خودداری از همراهی با مردم ایران و جنبش سبز متوقف کرد مطالبات مردم ایران رو؟ حکومت جمهوری اسلامی برای همیشه خیالش راحت شد که موندگار برای همیشه؟ نه. دیدیم بعدش جنبش های دیگه، دیدیم بعدش اعتراضات گسترده دیگه و دیدیم همین الان رو. و همینطور بریم پیشتر و بعدتر و اینها. درست که باعث شد کشتارهای بیشتری به وجود بیاد و متاسفانه میبینیم که کسانی که ابراز همراهی نکردن با مردم ایران، از نظر افکار عمومی ایران شریک جرم شناخته شدن. حالا چه برسه به این که هم ابراز همراهی بکنید و بعد عقب نشینی بکنید یعنی چی؟ یعنی ترامپ یا نتانیاهو، من نمیگم حمله نظامی بکنن یا نکنن، این من بگم نگم، شما بگید نگید، تصمیمش با من و شما و یا به حرف من و شما گوش نخواهند داد. بله ممکن مشاورانی داشته باشن، به مشاوران اونا به مشاورانشون گوش بدن. حالا این مشاوران صاحب خرد سیاسی هستن، دانش سیاسی هستن، ایران رو میشناسن، خاورمیانه رو میشناسن یا نمیشناسن، دیگه این مسئله و مشکل در واقع اونهاست. خب چون چه این کار رو نکنن، این همراهی رو نکنن، حمله نظامی به کنار، اصلا من واردش گفتم نمیشم فعلا، چه خواهد شد؟ یک، تمام نخواهد شد انقلاب مردم ایران ولو سرکوب گسترده‌ای بکنه جمهوری اسلامی، خواستای مردم که از میان نخواهد رفت. حکومت که برنامه‌ای نداشتی، 47 سال نشون داده هیچ برنامه‌ای جز سرکوب نداره. گام بعدی قطعا گسترده تر خواهد شد، قطعا قدرتمندتر خواهد شد. اینو بیایم منحنی رو نشون بدیم. از جنبش دانشجویی شروع کنیم، جنبش های دیگه، و بعد جنبش سبز، برسیم به 401 و بعد برسیم به الان. قدرتمندتر شده یا ضعیفتر شده؟ قدرتمندتر شده. پیامدهاش برای ترامپ چه خواهد بود؟ چون از این همراهی ها پس بکشن؟ بسیار زیاد پیامدهای منفی، زیر باران انتقادات مخالفانش، چه در حزب جمهوری خواه چه در حزب دموکرات. شریک جرم شناخته شدن در تبلیغات علیه او از طرف مخالفانش و بقیه و حتی شریک جرم شناخته شدن از سوی بخش بزرگی از مردم ایران. بنابراین باز هم این رو من بگم، پیشترم اشاره کردم، یه همچین خردی رو توقع میشه داشت که در کاخ سفید وجود داشته باشه در بین مشاوران ترامپ و نزدیکان او. خلاصه بگم اگر همراهی نکنن، اگر حمله نکنن، حالا این حمله نظامی چه جوره اینها بحث دیگری است، پیامدهای ناگواری متاسفانه نه تنها برای مردم ایران خواهد بود، بلکه برای خود حزب جمهوری خواه، برای دولت آمریکا، برای اعتماد به سیاست خاورمیانه یا آمریکا پیش خواهد بود. با توجه به اینکه انتخابات میان دوره‌ای آمریکا در پیش هست. بنابراین یا بنابراین تر اینکه این همراهی توقع میره که وارد مرحله تازه‌ای خواهد شد. پس زدن این حکومت
با اراده و پیشاهنگی و پرچمداری ملت ایران و خواست بسیار روشن مردم ایران که برچیدن این بساطه این پیش خواهد رفت. ماندن این حکومت اوضاع را در منطقه نه با مصالح آمریکا همراه نخواهد کرد و مصالح کشورهای دیگه به خصوص در منطقه و مصالح مردم ایران، مصالح مشترک مردم ایران، آمریکا، اسرائیل و همه کشورهای منطقه در اونجا، بلکه بدتر و وخیمتر خواهد کرد. حکومت جمهوری اسلامی رو عملا دست کم در تبلیغاتش قدرتمندتر خواهد کرد. ویروس های کمجون شده اسلام سیاسی رو در اروپا و آمریکا قدرتمندتر خواهد کرد و مصیبت های تازه‌ای رو برای نه تنها اروپا، نه تنها مردم ایران، نه تنها مردم منطقه، بلکه برای خود آمریکا هم به وجود خواهد آورد. مصیبت‌هایی به شکل اسلام سیاسی قدرتمندتر شده پیشتر از انقلاب کنونی ایران. چون این هست که من میتونم با چنانچه خردی وجود داشته باشه که به نظر میرسه وجود داره در عرصه‌های سیاسی در واشنگتن و جای جای دیگه جهان، خردی که میبینه این حکومت بی آینده است، چه امروز چه فردا، چنانچه این خرد معطوف متوجه اشراف داشته باشه به این موضوع که به نظر میرسه دارن، این همراهی اجتناب ناپذیره و انجام شدنی است. در غیر این صورت مصیبت ها رو من اشاره کردم، مصیبت ها رو اشاره کردم و مسئولیت ها با توجه به این مصیبت ها و این موضوعات و پیامدها هست که تعیین میشه در حال حاضر که چه باید کرد با مردم ایران یا پس کشیدن از همراهی با مردم ایران. به نظر میرسه که بسیار سخته پس کشیدن، چون اشراف و آگاهی هست که پیامدهای زیانباری برای همه مردم جهان خواهد داشت. بی تردید. سپاس بسیار از همراهی شما عزیزان کتاب حال سابسکرایب نکردن حتما به این اقدام دست بزنن، با من و بقیه دوستان همراه بشین در این کانال یوتیوب. روزگارتون خوش. روزگار خوش خواهد آمد علی رغم تمام داغ‌های نشسته بر دلهای ایرانیان، بر دلهای مردمان ایران، مادران و پدران، فرزندان، همه کسانی که دل در گرو ایران دارند، همه عزیزانی که کسان خود رو در این روزها نیز از دست دادند. داغ‌هایی که شعله‌ور خواهند بود و شعله اونها ایران رو روشن خواهد کرد. شعله جاودانی هست و مورد ستایش در تاریخ ایران برای همیشه، تا زمانی که جهان هست، تا زمانی که ایران هست و ایرانی که هرگز نخواهد